کیه؟ دخترم درو باز کن. زنمو جان شما بفرمایین تو. چی شده دخترم؟ خیلی تنها بودم. چرا اینجوری میکنی؟ این چه حالیه داری؟ نمیدونین چقدر بهم سخت گذشت. شب هر چقدرم سخت باشه بالاخره میگذره. تخم مرغ، بیسکویت و چای. مگه من بهت نگفتم اینو جلوی من نیاری؟ یادمه، خوب یادمه. ولی میدونی همه قولا برای دوران دوستی و الان موقع جنگ و همه چیز جایزه، دعوا، کتک، کشتن، مردن و توف کردن. این رفتارتو نمیتونم تحمل کنم. خب میتونی از اینجا بری؟ من نه توی رفتن نه بیرون کردن ماهرم. واقعا؟ باشه درسته، پس میبینیم کی کیو بیرون میندازه. پاشو. یه چیزی یادت باشه، منم بی‌حوصله‌ام، نمیتونم تحمل کنم ها؟ از دیروز گرسنه بودم. خب برات غذا آورده بودم. وقتی نازت کم نمیشه چیکار کنم؟ غذا آوردی ولی نگفتی که بخور. ببین من این چیزا رو بلد نیستم. برای هر دوتامون غذا آوردم، خب میخوردی؟ راستی یه چیزی بگم، تو اولین زن دنیایی که گریه میکنی و خوشگل به نظر میرسی. قسم میخورم. بریم، میبرمت بیرون نهار بخوریم. یه نهار خیلی خیلی خوشمزه. ها؟